This is talk 3 in the series on practical discipleship. این ویدیوی سوممون هست در مورد تعالیم کاربردی در شاگردی. And this video is about serving each other. و این ویدیو در مورد خدمت کردن به هم دیگه است. There are few things that are more important to discipleship than learning how to be a good servant. یه سری چیزها هستش که خیلی مهمه برای شاگردا که چطور تلاش کنن که خادم بهتری باشن. The ability to humble ourselves and serve other people shows we are really learning about discipleship. این که خودمون رو فروتن کنیم و به دیگران خدمت کنیم به دیگران نشون میده که ما واقعا یک شاگرد حقیقی هستیم. And if all of us act in this way, trying to serve each other, then our churches will be much better. و اگر هممون تلاش کنیم که این کار رو انجام بدیم در نهایت کلیسامون خیلی جای بهتری میشه. And as we'll see tonight, the reason we serve is because we are taking after the Lord Jesus. و همونطور که حالا امشب در موردش صحبت میکنیم دلیل این که باید خدمت کنیم اینه که از عیسی مسیح سرورمون این کار رو یاد میگیریم. Because he is the greatest example of a servant. چون عیسی مسیح بزرگترین مثال هست برای ما، برای یک شخصی که میتونه خادم بشه. It doesn't sound very good to be a servant. به نظر میرسه که خوب نیست که خادم باشیم. As if it's the lowest position that someone can be. چون یکی از پایین ترین لول هاست که یک شخص میتونه اون شغل رو به دست بیاره. What we'll see in this video is that being a servant is the greatest honor someone can have. توی این ویدیو با هم در مورد این صحبت میکنیم که خادم دیگران بودن یک افتخاره، بزرگترین افتخار برای یک شاگرده. It's a real honor and privilege to serve someone else. حقیقی ترین افتخار هستش که بتونیم این فرصت رو داشته باشیم به دیگران خدمت کنیم. And this is the attitude we have to develop as disciples. و این رفتاری هستش که ما به عنوان یک شاگرد باید در خودمون گسترش بدیم. So we'll start off in Mark chapter 9. از مرقس، انجیل مرقس باب 9 صفحه 1314 شروع میکنیم. And in Mark chapter 9 we join Jesus and his disciples in a house. و توی مرقس باب 9 میبینیم که عیسی مسیح و شاگرداش با همدیگه توی یه خونه هستن. They've just come in from a long journey. از یک مسافرت طولانی رسیدن. And there's a question Jesus has for them. و عیسی مسیح یک سوالی ازشون میپرسه. So Mark chapter 9 verse 33. مرقس باب 9 آیه 33. سپس به کفرناهم آمدند. هنگامی که در خانه بودند، عیسی از شاگردان پرسید بین راه درباره چه چیز بحث میکردید؟ So they'd been having an argument on the road. پس توی مسیر که بودن داشتن با هم بحث میکردن و در مورد چیزی صحبت میکردن. And Jesus says to them, what were you arguing about? و عیسی مسیح ازشون پرسید که در مورد چی داشتین بحث میکردید؟ And as we'll see, they're embarrassed to say. و همونطور که در ادامه میبینیم خجالت زده بودن که بخوان بیان کنن موضوع صحبتشون چی بود. So verse 34. آیه 34. ایشان خاموش ماندند زیرا در راه در این باره بحث می‌کردند که کدام یک از آنها بزرگتر است. So they were arguing about which one of them was better. پس داشتن با هم بحث می‌کردند که کدوم یکی بهتر از بقیه هست. And if you read the Gospels, they do this not just once, but many times. و اگر کل انجیل رو بخونید متوجه میشین که فقط همین یک بار نبود که سر این موضوع بحث میکردن. دفعات زیادی بود که این مشکل رو داشتن. Even in their final meal with Jesus, they're still arguing about who's the best. حتی تو شام آخری که شاگردا با عیسی داشتن میخوردن باز هم داشتن تلاش میکردن و با هم بحث میکردن که چه کسی بهتر از بقیه است. And that is the wrong attitude. و این رفتار یک رفتار غلطه. And Jesus shows us this. و عیسی مسیح رو بهمون نشون میده. Verse 35. آیه 35. عیسی بنشست و آن 12 تن را فراخواند و گفت هر که میخواهد نخستین باشد باید آخرین و خادم همه باشد. So he turns things upside down. پس هر چیزی که بود رو عیسی برعکس بهشون نشون داد. And he says, if you really want to be the first, you have to become the last. و بهشون میگه که اگر واقعا میخواین اولی باشین باید در حقیقت آخری باشید. He says you have to become the servant of all. و بهشون میگه که باید خادم بقیه بشید.
Now, he's not saying that people desperately want honor and glory and so they'll serve people to get the honor and glory. به این معنی نیست که بهشون گفته اگر واقعا مردم در انتظار افتخار و جلال پیدا کردن هستن باید برن به دیگران خدمت کنن و خادم دیگران بشن تا به اون لول برسن. He's not saying to them, do your time serving others, then you'll be rewarded with honor and fame and things. نمیاد به شاگرداش بگه که اول خدمت کنین به دیگران تا بعد پاداش این خدمتتون رو بگیرین و مقامتون بالا بره. What he's saying is that true honor is serving someone else. چیزی که داره اینجا بهشون نشون میده اینه که افتخار اصلی و درست اینه که خدمت کنیم به دیگران. And he says that's the way to be the best, is to be the servant of everyone. و میگه که این هست که بهترینه و شما رو به بهترین شخص تبدیل میکنه. اینکه بخواید به دیگران خدمت کنید. That's what God looks at and says that is a good disciple. و این اون چیزیه که خدا میخواد. خدا به یک چنین موضوعی نگاه میکنه و میگه که این هست که یک خادم خوبه، یک شاگرد خوبه. But we don't do it. We don't serve people to try and win God's approval. ولی فقط به خاطر اینکه ببریم و پاداش بگیریم این کار رو انجام نمیدیم. We want to develop so we love serving people. It's an honor to serve them. میخوان رشد کنیم. عاشق این هستیم که به دیگران کمک کنیم و خادمشون باشیم. So come to the Gospel of Matthew. بریم به انجیل متی. And we're looking at Matthew chapter 20. متی باب 20 صفحه 1282. And we'll see a similar incident in the Gospels. همون یک واقعه مشابه رو توی این انجیل در موردش میخونیم. But we'll give you the background first. ولی اول بهتون میگیم موضوع این قسمت چیه. James and John were two of the 12 disciples. یعقوب و یوحنا دو تا از اون 12 شاگردها بودن. And they come to Jesus and say, when you are the king in the kingdom, و این دو نفر میرن پیش عیسی و بهش میگن که وقتی که پادشاه شدی توی پادشاهی، then let us have the two most important positions next to you. دو تا موقعیت بهتر رو و بالاترین موقعیت ها رو به ما دو نفر بده. And the other ones don't like this. ولی 10 تا شاگرد دیگه این موضوع رو دوست نداشتن. Verse 24. آیه 24. چون 10 شاگرد دیگر از این امر آگاه شدند بر آن دو برادر خشم گرفتند. So they're angry. پس عصبانی شدند. And no doubt the argument is about to start again about who's the greatest. و شکی نیست که باز یک درگیری بینشون پیش اومد و داشتن بحث میکردن که چه کسی بهتر از بقیه است. So let's read verses 25 to 27. حالا بیاین آیه 27 تا 25 تا 27 رو بخونیم. عیسی ایشان را فرا خواند و گفت شما میدانید که حاکمان دیگر قوم‌ها بر ایشان سروری میکنند و بزرگانشان بر ایشان فرمان میرانند. اما در میان شما چنین نباشد. هر که میخواهد در میان شما بزرگ باشد باید خادم شما شود و هر که میخواهد در میان شما اول باشد باید غلام شما گردد. So Jesus says to them, forget about what this world says honor and greatness is. عیسی بهشون میگه که روش‌های این دنیا رو که بهتون یاد میده چطور بزرگتر باشین و چطور به یک مقام بالایی برسین رو فراموش کنین. He says, look at the kings and rulers that you see in the world. میگه به حاکمان و فرمانرواهای این دنیا نگاه کنین. They are loving their authority and the fact they have more than other people. عاشق قدرتی هستن که دارن، دوست دارن که بالاتر از دیگران باشن. They have power and they will make people serve them. قدرت دارن و کاری میکنن که مردم بهشون خدمت کنن. And you can still see that in the world today. و امروزه هم توی این دنیا ما میبینیم همین حقیقت رو. Often rulers live very well and have lots of power. اغلب فرمانده ها و رؤسا قدرت های زیادی دارن و میتونن بهتر از بقیه زندگی کنن. While their people might be poor or badly treated. ولی ممکنه که مردم عادی فقیر باشن، رفتار بدی باهاشون بشه. And Jesus says, that's not what you're going to be like. عیسی مسیح به شاگردان میگه که شما نباید اینطور باشید. He says that idea of what greatness and honor is nothing to do with us. و میگه که این ایده که توی این دنیا وجود داره در مورد بزرگ بودن و افتخار داشتن بین بقیه ها، بین شما نباید اینطور باشه. And again he says, whichever one of you wants to be great,
you have to be the servant. و باز هم اینجا بهشون میگه هر کدوم از شما که میخواین بزرگتر از بقیه باشید باید خادم بقیه بشید. And he tells them that he is the example. و بهشون میگه که خود عیسی است که مثالشونه. So verse 28. آیه 28. چنان که پسر انسان نیز نیامد تا خدمتش کند، بلکه آمد تا خدمت کند و جانش را چون بهای رهایی در راه بسیاری بنهد. If there was anyone who deserved to be served, it was Jesus. اگر فقط یک نفر تو این دنیا وجود داشت که لایق این بود دیگران خدمت کنن بهش، اون عیسی مسیح بود. He was the Son of God. اون پسر خدا بود. He was sinless. بیگناه بود. He had the full power of the Holy Spirit. قدرت کامل رو از سمت خدا داشت و روح القدس رو به صورت کامل داشت. He could have said to everyone, you serve me. میتونست به همه بگه که بیاین و به من خدمت کنین. But he doesn't. ولی این کار رو نکرد. To his disciples, he says, I didn't come to be served, but I came to serve. به شاگرداش گفتش که من نیومدم که به من خدمت کنن، بلکه اومدم که خودم به شماها خدمت کنم. And throughout his whole life, he was serving people and helping them. و عیسی مسیح تو کل زندگیش داشت به مردم خدمت میکرد و بهشون کمک میکرد. But the greatest way he served all of us was by dying on the cross. ولی بزرگترین روشی که بهمون خدمت کرد از طریق مرگش بر روی صلیب بود. He didn't have to do that. He chose to do that. عیسی مجبور نبود این کار رو انجام بده. خودش انتخاب کرد که این کار برامون بکنه. And it was his honor to serve us by dying for us. و این براش مثل یک افتخار بود که با مردن بر روی صلیب بهمون خدمت کنه. So now we're going to go to the Gospel of John to look at this a bit more. حالا میخوایم بریم به انجیل یوحنا و در مورد همین موضوع بیشتر صحبت کنیم در موردش. And we're looking at John chapter 13. میخوایم یوحنا باب 13 صفحه 1400 رو با هم بخونیم. And we will see an incident less than one day before Jesus died on the cross. توی این باب در مورد واقعی میخونیم که کمتر از یک روز قبل از مرگ عیسی مسیح اتفاق افتاده. And it shows how Jesus was a true servant. و به همون توی این قسمت نشون میده که چطور عیسی یک خادم حقیقی برای ماها بوده. So verses 3 to 5 first of all. اول از همه آیات 3 تا 5 باب 13 رو با هم میخونیم. عیسی که میدانست پدر همه چیز را به دست او سپرده است و از نزد خدا آمده و به نزد او میرود، از شام برخاست و ردا از تن به در آورد و حوله‌ای برگرفته به کمر بست. سپس آب در لگنی ریخت و شروع کرد به شستن پاهای شاگردان و خشک کردن آنها با حوله‌ای که به کمر داشت. So this is really important in verse 3. نکته که توی آیه 3 گفته خیلی مهمه. It says Jesus knew that God had put all things in his power. بهمون میگه که عیسی میدونسته که خدا همه چیز رو بهش داده بود، تمام قدرت رو بهش داده بود. So he had all the power. پس قدرت رو به تمام و کمال داشت. And it says that when he knew this, then he started to wash his disciples' feet. و تو این آیه بهمون گفته که وقتی فهمید که قدرت رو به طور تمام و کمال داره، بعد از اون شروع کرد به شستن پای شاگردان. And this was what the servant did, the lowest person in Israel. این اون کاریه که یک خادم انجام میداد، کسی که پایین ترین لول و مقام رو توی اسرائیل داشت. So Jesus served them by washing their feet. پس عیسی مسیح با شستن پای شاگرداش به اونها خدمت کرد. So let's read now verses 12 to 15. حالا بیاین همین باب 13 از آیات 12 تا 15 رو با هم بخونیم. پس از آن که عیسی پاهای ایشان را شست، ردا بر تن کرد و باز بر سفره شام نشست. آنگاه از ایشان پرسید: آیا دریافتید آنچه برایتان کردم؟ شما مرا استاد و سرورتان می‌خوانید و درست هم می‌گویید، زیرا چنین هستم. پس اگر من که سرور و استاد شمایم پاهای شما را شستم، شما نیز باید پاهای یکدیگر را بشویید. من با این کار سرمشقی به شما دادم تا شما نیز همان گونه رفتار کنید که من با شما کردم. Now if you'll notice, he finishes washing and then makes them think.
اگر به این نکته دقت کرده باشین، اول پای شاگردان رو شست و بعد ازشون خواست که فکر کنن. And he says, do you really understand what I just did? و بعد ازشون پرسید آیا واقعا متوجه شدین چی کار کردم؟ He says, you call me teacher and Lord, and that's right, that's good, because I am. بهشون میگه که شما من رو استاد و سرور خطاب میکنین و این درسته، همون چیزیه که من هستم. And he says, but now I've washed your feet, so you should do the same. و بهشون میگه با این حال من پاهاتون رو شستم و الان شما هم باید همین کار رو انجام بدید. What he's saying is, we don't have an excuse not to serve others. چیزی که داره به همون میگه اینه که هیچ بهونه‌ای برای خدمت نکردن به دیگران نداریم. It would be very easy to say, I won't serve that person because they've annoyed me. گفتن این جمله خیلی آسونه که بگیم به فلان شخص کمک نمی کنم و خدمت نمی کنم چون اذیتم میکنه. The disciples annoyed Jesus many times with the way they behaved sometimes. شاگردان هم خیلی مواقع توی کارهایی که انجام میدادن عیسی رو ناراحت میکردن. We might say, well, I think that person is beneath me. و ممکنه بگیم که اون شخص اصلا اذیتم میکنه، نمیخوام این کار رو انجام بدم براش. Now that would be the wrong attitude anyway. این رفتار یک رفتار غلطه. But even Jesus, who was above everyone, became the servant of everyone. ولی با وجود این که عیسی مسیح بالاتر از همه بود، به یک خادم برای همه تبدیل شد. And look at verse 16. آیه 16 رو ببینیم. آمین آمین به شما میگویم، نه غلام از ارباب خود بزرگتر است، نه فرستاده از فرستنده خود. So he says, no one is greater than his master. پس میگه هیچ کسی از ارباب خودش بزرگتر نیست. And as he was their master, he's saying, you can't say that you won't serve others. و با این کلمه میگه که با وجودی که شماها خادم من هستین و من ارباب شما هیچ دلیلی ندارین که به دیگران خدمت نکنید. Because I'm the greatest of all, and I've served everyone. چون من از همه بزرگترم و به همه خدمت کردم. So you cannot say, I won't. و شما نمیتونید بگین من خدمت نمی کنم. And verse 17, he actually says, this will make you happy. توی آیه 17 هم بهشون میگه که انجام این کار شما رو خوشحال هم میکنه. اکنون که اینها را میدانید، خوشا به حالتان اگر بدانها عمل کنید. So he says, if you do these things, now that you know them, you will be blessed. پس میگه که اگر این کارهایی که الان بهتون گفتم و میدونید رو انجام بدید، در حقیقت از سمت خدا برکت میگیرید. Which in the original language means happy. که به زبان اصلی کلمه برکت به این معناست که خوشحال خواهید بود. And often we think the way to happiness is to be served. و اغلب فکر میکنیم کارهایی که باعث خوشحالیمون میشه اینه که به همون خدمت کنن. Jesus says true happiness is when you will serve everyone. عیسی مسیح گفت خوشی واقعی زمانی هستش که به دیگران، به همه خدمت کنیم. Because it's very freeing and liberating to be able to serve people. چون خدمت کردن به دیگران آزادانه است. You're not trying to prove that you're the best or you're anything special. نمیخواد دیگه تلاش کنید که به دیگران ثابت کنید بهترین هستید یا خیلی خاصید. You're just happy to be able to serve people. فقط برای اینکه میتونید به دیگران خدمت کنید خوشحالید. You're willing to give your time, your energy to help them. دوست دارید که زمان خودتون رو و انرژیتون رو بذارید و به دیگران خدمت کنید. And we'll go to the book of Philippians to look at this a bit more. حالا میریم به کتاب فیلیپیان تا در مورد همین موضوع با بیشتر در موردش صحبت کنیم. And we're going to Philippians chapter 2. میخوایم فیلیپیان باب 2 صفحه 1533 رو با هم بخونیم. Now Paul writes to the Philippians, and that is the letter to the Philippians. پولس این نامه رو به فیلیپیان نوشت. And he writes to them to tell them they were a good church. و این نامه رو بهشون نوشت تا بهشون بگه که اینها یک کلیسای خوب هستن. He's very pleased with them. خیلی خوشحال بود ازشون. But they have a problem. ولی یک مشکل داشتن. And the problem is they're not unified. و مشکلشون این بود که با هم متحد و یکی نبودن. And we'll look at unity in a later talk. در ادامه این ویدئومون در مورد این وحدانیت و این یگانگی و یکی بودن صحبت میکنیم. But unity is very important to Jesus and God.
ولی یکی شدن و یکی بودن با همدیگه برای عیسی و خدا خیلی مهمه. And in chapter 2, Paul is trying to encourage them to be united. و توی باب 2 فیلیپیان پولس داره تلاش میکنه که اونها رو تشویق کنه با هم یکی بشن. So we can see this in verses 1 and 2. از آیات 1 و 2 شروع میکنیم به خوندن. پس اگر در مسیح دلگرمید، اگر محبت او مایه تسلی شماست، اگر در روح رفاقت دارید و اگر از رحم و شفقت برخوردارید، بیایید شادی مرا به کمال رسانید و با یکدیگر وحدت نظر و محبت متقابل داشته یک دل و یک رأی باشید. So he starts off by saying, please help me and be unified. پس اینطور شروع میکنه و میگه لطفاً به من کمک کنید با هم یکی بشید. Be in the same spirit and mind. افکارتون با هم یکی بشه. And he tells them how to do it. و بهشون میگه که چطور این کار رو انجام بدن. Verses 3 and 4. آیات 3 و 4. هیچ کاری را از سر جاه طلبی یا تکبر نکنید، بلکه با فروتنی دیگران را از خود بهتر بدانید. هیچ یک از شما تنها به فکر خود نباشد، بلکه به دیگران نیز بیاندیشید. And this is very important. این موضوع خیلی مهمه. He says, the way to do this is to see others as more important than you are. بهمون میگه که این کار رو زمانی میتونیم انجام بدیم که دیگران رو مهمتر از خودمون ببینیم. If you see them as more important, you will be more happy to serve them. اگر دیگران رو مهمتر از خودمون ببینیم، در این صورت خوشحالیم که بهشون خدمت کنیم. But he explains further what serving can be. ولی میاد این تعریف رو بیشتر در موردش صحبت میکنه و تعریف میکنه و میگه که خدمت کردن چجوریه. Serving doesn't just mean you will help someone or give your time to them. خدمت کردن فقط به این معنا نیست که به یک نفر کمک کنیم یا زمانمون رو در اختیار طرف بگذاریم. That is important, but service is much more than that. این موضوع مهم هست، ولی خدمت کردن از این موضوع فراتره. In this world, the message given to us is that we are the most important person. توی این دنیا پیامی که هممون توی این دنیا میگیریم و درکش میکنیم اینه که خودمون از همه مهمتریم. It's our opinion that matters. نظر خودمونه که مهمه. It's what's best for us that is good. اون چیزی که برای ما خوبه. And we should fight to get our own way and what we want. و باید تلاش کنیم که بتونیم اون چیزی که میخوایم رو به دست بیاریم. And this sort of behavior can come into churches. و این رفتارها میتونه وارد کلیسا هم بشه. People want things done their way. مردم میخوان کارهایی که دوست دارن و روشهای خودشون انجام بشه. They will argue and try and get what's best for them. بحث میکنن، با هم گفتگو بحث میکنن که اون چیزی که برای خودشون بهتره رو به دست بیارن. Now it is true that sometimes we will discuss and debate about the way we do things. بحث کردن و گفتگو کردن در مورد موضوعات مختلف تا اینکه به یک نقطه مشترک برسیم درسته. Sometimes we may genuinely think what we are saying is the right biblical thing. بعضی وقتا ممکنه واقعا فکر کنیم که چیزی که میخوایم آیا بر اساس تعالیم کتاب مقدس هست یا نه. But oftentimes in the church and outside of the church we are just looking for what we want. ولی اغلب هم در کلیسا و هم بیرون از کلیسا فقط به اون چیزهایی که خودمون میخوایم فکر میکنیم. And these verses say do the opposite. و این آیات به ما میگه که دقیقاً برخلاف این عمل کن. Don't think about what's good for you, but what's good for other people. به این فکر نکن که چه چیزی برای خودت خوبه. به این فکر کن که چه چیزی برای دیگران خوبه. Don't do things which you think will be better for you. به این فکر نکن که انجام چه کاری برای خودت سود داره. Do things which you think will be better for other people. کارهایی رو انجام بده که برای دیگران به نفع دیگرانه. Even if you are in a worse position. حتی اگر توی موقعیت بدی هستی. If that has helped others, it is worth it. اگر این موقعیت بد بودن به دیگران کمک میکنه، بذار همینطوری باشه. And that might seem hard. ممکنه سخت به نظر برسه. But that's why he uses the ultimate example. به خاطر همینه که همیشه این مثال رو به کار میبره. In verses 5 to 8. از آیات 4 تا 8. هیچ یک از شما تنها به فکر خود نباشد، بلکه به دیگران نیز بیاندیشد. همان طرز فکر را داشته باشید که مسیح عیسی داشت.
او که همزاد با خدا بود. از برابری با خدا به نفع خود بهره نجست، بلکه خود را خالی کرد و ذات غلام پذیرفته به شباهت آدمیان درآمد و چون در سیمای بشری یافت شد خود را خوار ساخت و تا به مرگ، حتی مرگ بر صلیب مطیع گردید. He says, when you think about your relationships with others, میگه که وقتی به روابط خودتون با دیگران فکر میکنین، then have the same thoughts and mind that Jesus did. همون افکاری رو داشته باشین که عیسی هم داشت. He was the Son of God, عیسی پسر خدا بود. but he didn't take advantage of that or use it for his own good. ولی نیومد از این مزیت برای خودش و به نفع خودش استفاده کنه. He did what was worst for him. کاری رو که برای خودش بدترین بود رو در حقیقت انجام داد. He was tortured and died on a cross زجر کشید، شکنجه شد و بر روی صلیب مرد. because that was what was best for us. چون این برای ما بهترین بود. That freed us from sin. این بود که ما رو از گناه آزاد میکرد. And so again, when we think of the example of Jesus, we have no excuse. پس وقتی که به مثال عیسی فکر میکنیم، در این صورتی که میبینیم هیچ بهونه‌ای نداریم. We should be serving others. باید به دیگران خدمت کنیم. We should be thinking, how can I use my time and my energy to help others? باید به این فکر کنیم که چطور از زمان و انرژیمون باید استفاده کنیم تا به دیگران خدمت کنیم و بهشون کمک کنیم. When there are disagreements, we don't care if we get our own way. اگر مخالفتی وجود داره، اصلا نباید به این قضیه اهمیت بدیم که راه خودمون رو اون وسط ادامه بدیم. When there are decisions to make, we choose what is best for other people. اگر قرار تصمیمی گرفته بشه، باید انتخاب کنیم که چه چیزی برای بقیه بهتره. Just to repeat again, if there are situations where we are saying we want to do something because we think it's good for God, باز هم تکرار میکنیم، اگر توی موقعیتی هستیم که فکر میکنیم کاری رو میخوایم انجام بدیم که برای خدا بهتره and we genuinely think it's the best way to do something for God and others, و واقعا مطمئنیم که این بهترین راه برای خدمت کردن به دیگران و برای کمک به دیگران و خدمت به خدا، then it is right to debate and try and go for that. در این صورت درسته که بخوایم این کار مسیر رو ادامه بدیم و این کار رو انجام بدیم. But in other situations, we should always do what's best for what other people need. ولی توی موقعیت‌های دیگه همیشه باید به موضوعی فکر کنیم و کاری رو انجام بدیم که برای دیگران مفیده و دیگران بهش احتیاج دارن. And we should do this because of Jesus. و باید این کار رو به خاطر عیسی مسیح انجام بدیم. We should always be thinking of what Jesus did. همیشه باید به این فکر کنیم که عیسی چی کار کرد. Because there will be times when we don't want to serve. چون بعضی وقتها هست که نمیخوایم خدمت کنیم. Someone has annoyed us. بعضی ها اذیتمون میکنن. We are tired. خسته ایم. We're in a bad mood. تو حس و حال بدی هستیم. We want our own way. میخوایم راه و روش خودمون رو داشته باشیم. And the temptation is not to be a servant. و این وسوسه‌ای که در ما وجود داره بهمون رو میگه که خادم نباش. But at that point, we always think of Jesus. ولی در اینجاست که همیشه به عیسی فکر میکنیم. He never stopped being a servant. باید به عیسی فکر کنیم چون اون هیچ وقت از خادم بودن دست نکشید. He deserved for people to serve him. لایق این بود که مردم بهش خدمت کنن. But instead, he died on the cross. ولی به جاش بر روی صلیب مرد. So we have no excuse to not serve people. پس هیچ بهونه‌ای برای خدمت نکردن به دیگران نداریم. And that's what we have to learn. We have to see it like he did, as an honor to serve people. پس باید این رو یاد بگیریم. باید ببینیم که عیسی مسیح خدمت کردن به دیگران رو مثل یک افتخار میدونست. We need to want to serve other people. ما هم باید بخوایم که به دیگران خدمت کنیم. It makes us happy serving other people. خدمت کردن به دیگران ما رو خوشحال میکنه. Now Jesus will be the king of the earth. عیسی مسیح پادشاه این زمین خواهد بود. And he will be honored and served by the world. و در آینده جهانیان بهش خدمت خواهند کرد. But the only reason he accepts this honor is because he knows he can use this position to help others. و تنها دلیلی که این افتخار و این قدرت رو قبول میکنه اینه که میتونه ازش استفاده کنه تا به دیگران خدمت کنه و
همه چیز رو بهتر کنه. He can use his power to change the world from bad to good. میتونه از قدرتش استفاده کنه تا این دنیا رو از بدی به خوبی تغییر بده. He can use his power to bring people to God. میتونه از قدرتش استفاده کنه تا مردم رو به سمت خدا بیاره. So even though he is the king, پس با وجود این که پادشاهه، he is still the servant. باز هم خادمه. Because everything he does is for our good and for God's good. چون هر کاری که عیسی انجام داد برای خوبی ما و خوبی خدا بود. So, practical discipleship and serving. پس یک تمرین برای شاگردان و خدمت کردن. It is something that we have to do. این کاریه که باید انجام بدیم. And we want to develop to the point where we don't have to make ourselves do it. و باید این رو در خودمون گسترش بدیم و به نقطه‌ای برسیم که بخوایم به دیگران خدمت کنیم. We love to do it. دوست داریم که این کار رو بکنیم. We want to go out and find ways to serve people. میخوایم بریم بیرون و یه راهی پیدا کنیم که به دیگران خدمت کنیم. And that doesn't come straight away. و این موضوع یک باره به دست نمیاد. That comes from time reading the Word of God. زمانی به دست میاد که کلام رو میخونیم و به مرور زمان پیداش میکنیم. Thinking about the Word of God. به کلام خدا فکر میکنیم. Praying to God. دعا میکنیم به درگاه خدا. And spending good time encouraging each other with fellow disciples. و زمان میذاریم تا با ایمانداران دیگه در ارتباط باشیم و همدیگر رو تشویق کنیم. And most importantly, getting to know Jesus more. و بیشتر از همه با شناخت بیشتر عیسی مسیح به دست میاد. And making him a big part of our mind. و اینکه عیسی رو به یک بخش بزرگی از افکارمون تبدیل کنیم و همیشه به فکرش باشیم. And the more we do that, the better we will be at serving. و هرچه بیشتر توی این مسیر پیش میریم به خادم بهتری تبدیل میشیم. So we'll just finish in Romans chapter 12. با رومیان باب 12 تموم میکنیم. صفحه 1475. And in Romans chapter 12, we're going to look at verse 10. به آیه 10 با هم نگاه میکنیم. باب 12 آیه 10. با محبت برادرانه سرسپرده هم باشید. در احترام گذاشتن به یکدیگر از هم پیشی بگیرید. So you see it says, honor each other more than yourself. پس میبینیم که بیشتر از خودتون به دیگران میگه احترام بذارید. In the original language, it actually means try and beat each other at serving each other. به زبان اصلی اگر بخوایم برگردیم، کلمه‌ای که استفاده کرده به این معناست که تمام تلاشمون رو بکنیم مثل یک مسابقه که بتونیم خادم بهتری باشیم نسبت به اون شخص که میخواد بهمون خدمت کنه. Like it's a big competition. مثل یک مسابقه بزرگ. And think how different this is to the disciples we saw at the start of the talk. حالا فکر کنید این مسابقه‌ای که میگیم چقدر متفاوته از اون مکالمه‌ای که شاگردان در ابتدای ویدئومون در موردش خوندیم. They were arguing and competing about who was the best. اونها داشتن با هم جر و بحث میکردن و میخواستن ببینن کدومشون بهتره. Whereas Paul says here, actually disciples should be arguing about how to be the least. ولی در اینجا تو این آیه میبینیم که پولس بهمون میگه شاگردا باید با هم بحث کنن که چه کسی میتونه از همه پایین‌تر باشه و بیشتر به دیگران خدمت کنه. And almost like you imagine everyone competing with each other to try and serve each other more. و اگه بخوایم تصور کنیم مثل این میمونه که داریم با هم رقابت میکنیم که چطور بیشتر به دیگران خدمت کنیم. And imagine that sort of church. و فکر کنید یه چنین کلیسایی داشته باشیم. When everyone is desperate to try and serve everyone. هر کسی تمام تلاشش رو بکنه که به دیگران خدمت کنه. That would really please God. این واقعاً باعث خوشنودی خدا میشه. And so being a servant is such a key part of practical discipleship. پس یک خادم بودن برای دیگران یکی از مهمترین بخش‌های شاگردی هستش. And let's be inspired to do that by the example of Jesus. و بیاین این کار رو از عیسی مسیح الهام بگیریم، از مثالی که اون برای ما بر جا گذاشته. Thank you very much. ممنونیم.